تو این ویدیو قراره بچه در مورد سایز صحبت کنیم. هنوز رو تب مارکس هستیم، هنوز تو کادر مارکس هستیم و میخوایم در مورد سایز صحبت کنیم. ببینیم سایز چجوری میتونه به ما کمک کنه. این سایز چجوری میتونه توی بعد قرار بگیره و بتونه تحلیل عمیق‌تری به ما بدیم. خب معمولا سایز توی مبحث اسکاتر پلات خیلی گزینه جذابیه. ما در مورد خود اسکاتر پلات بعداً توی ویدیوهای بعدی صحبت میکنیم، اما اینجا الان برای سایز ما مجبوریم بریم سمت استفاده از ویژوال اسکاتر پلات که شما بدونید دقیقاً سایز چجوری کمک میکنه. خب تو بخش اول روی همون نمودار بارچارت ما سایزها رو صحبت میکنیم در موردش، اما برای اینکه درک بهتری از عملکرد سایز توی تابلو داشته باشید مجبوریم بریم سمت اسکاتر پلات. بریم با هم دیگه این موضوع رو روی تابلو چک کنیم. خود تب ماکس سایز رو که باز میکنید میتونید سایز رو کوچیک بزرگ بکنید هر مقداری که نیاز دارید نسبت به ابعاد خود صفحتون. معمولا خودش یه حالت دیفالت داره که قرار میده شما میتونید استفاده بکنید. آیا امکان داره ما از اعداد توی سایز استفاده بکنیم؟ بله، شما میتونید پرافیت رو روی سایز قرار بدید. نگاه کنید هرچی سایز کوچکتر میزان سودش کمتره. اینجا هم براتون راهنمای سایزی رو هم قرار داده که شما میتونید به راحتی ازش استفاده بکنید. نکته ای که وجود داره چون ما روی ویژوال بار چارت معمولا از سایز استفاده نمی کنیم و شاید دید خوبی هم نداشته باشه، این کار رو نمی کنیم. یعنی ما از سایزا توی بار چارت ها استفاده نمی کنیم. خب من میام شیتم رو تمیز میکنم، یک سلز توی کالم و یک پرافیت توی رو قرار میدم. میخوام حالت بار چارت داشته باشم. بچه شما نیازی نیست که این موضوع رو فعلا بدونید که خود اسکاتر پلات چه کاری انجام میده و چه جوری میشه اینو ساخت. من اینجا میام و از گزینه شیپ استفاده میکنم. میخوام یه ذره اون مباحث قبلی رو هم یه مروری دوباره بکنیم. کره زمینه رو قرار میدیم. خب این تایر ویوش میکنم، بزرگترش میکنم، یه مقدار سایزش رو که تو بچه اگه تو ویدیو قبلی ندیدید حتما سایز رو برید نگاه کنید. یه کالر هم بهش میدیم، کالر رنگی هم بهش میدیم، همون رنگایی بود که خودم انتخاب کرده بودم. و خب میتونید جای رنگا هم بچه عوض بکنید که اینکه بالا باشه پایین باشه اینا جای خودتونه. مثلا آفیس سابلایرز من وسط قرار میدم. اوکی. خب میخوام سایز رو براتون الان کامل باز بکنم. خب من میام سیلز رو روی سایز قرار میدم. هرچی سایز بزرگتر میزان فروش من بیشتر. نگاه کنید بعضیا سایزشون خیلی بزرگه، بعضیا سایزشون کوچکتره. پس سایز ما از اعداد هم یعنی از فیلدهای مژر هم میتونیم تو سایز استفاده بکنیم. خیلی راحت و ساده است و میتونه بهت دید عمیق‌تری بده. فرق نمیکنه چارت چی باشه، بار چارت باشه، اسکاتر پلات باشه، چون روی اسکاتر پلات این نمای بهتری داره. خب من بردم سمت این که اسکاتر پلاتش بکنیم. توی مبحث چارت اسکاتر پلات خب ما از بخش کلاسترینگ استفاده میکنیم که بتونه دید عمیق‌تری بتونیم کاستومرامون رو خوشه بندی بکنیم و هر خوشه ببینیم چه رفتاری داره و کدومش رفتار متفاوتی داشته. ولی صرف این که شما با سایز توی مبحث مارکس آشنا بشید گزینه جالبیه که روی اسکاتر پلات به راحتی قابل دیدن. هرچه سایز هم کوچکتر بکنید خب قطعا سایز نسبت اون عدده داره کم و زیاد میشه. ما میتونیم سایز از اینجا بندازیم بیرون همش یک نواخت بشه.
میتونیم کوانتیتی رو بیاریم توی سایز قرار بدیم. هیچ فرقی بچه ها نمیکنه از یک سایز گرفته تا 14 که شما هر کدوم اینو بیشتر بزرگتر بکنید اونا سایزش بزرگتر میشه. نگاه کنید این الان سایزش نسبت به این و قطعا خیلی بزرگتره. یا به بغل دستیاشو نگاه کنید سایزشو. خب سایز میتونه عددی باشه که بتونه بهتون مفهوم بده و عمق بیشتری توی تحلیل رو در اختیار شما و اون کاربری که داره استفاده میکنه قرار بده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.